سلام به کل افغانستان و کشورهای خارج. خوب هستیم؟ من زیفت برای چکنیشی ماست میدی پودینه، گشنیز، مرچ ساس، کم تماتر و موزیرر که گرم کده دیو نمود بکنید. هیچ خلخله. واه واه واه. خب ولاگ شروع کردیم کل گیسل که داره و مسخره که داره. خب از شما حدس بزنین که ما امشب چیز خیلی پختنه که قدر مسالهش زیاد بود. آمدید با یک ویلاگ نوی سعیده گل دیگه هیچ کن تم سلام کارزو دیگه میرم ممنون سعیده نزا جایش خیلی خالی دیگه. به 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 دوده نفریز کرد بلدیزی که اختش نه. خب پس از دل سلام، خدا کنه تمام شیم خوب باشین در هر جایی که هستین. چیز گرفتی؟ نظر. آره دیگه جایشم خالی. امشب قراره که یک بنجار ریزه شش امرای خاله گون خو دیگه یالی که ما رای شدم مروم سنتر دیگه مو ترکیبش کردیم ننم خالم فاتی یا کسی در زحمت میکشه تا که یه غذای خیلی مزه‌دار جور کنه که زیادتر کسی به عنوان فست فود استفاده میشه، لیکن نمیشه ما شوق کردی که همزی بخوری. مثلا که نزا مساله هایشی ماست دیگه خلا رومی انا ارزم که اینجا ساکارینه انا بوتی مساله کسا چکن تیکه مساله لیمو نان نظر خاله ای چیز خلا کی زیره؟ چیز کار نیره؟ این زیره گرم خشک؟ خشک دارم میگه بس گندم بریا وری؟ کم منتر مطلب گرم شونه بویشی گرفتش نه مطلب نره بکنی نه مزهش بویشی پره پرشنه. خب ای حتما کسی دوستا رنگ خورچه مناسل کن درو کم کم سیاه شده رایه دیگه بین گرنیم که چطور میشود. ما دمنی زیفت برای چکنیشی ماست میدی پودینه، گشنیز، مرچ ساس، کم تماتر و موزیرر که گرم کده دیو نمود بکنید. خب این کسی چکنی جور میشه به نظر نه؟ که خیلی چکنی مزدار میه. خب از شما حدس بزنین که ما امشب چیز خیلی پختنه که قدر مسالهش زیاد بود دیگه همراهش ماست هم استفاده میشه، آردم استفاده میشه، گوشت هم استفاده میشه. خب شاید مثلا بگین خو اینا کباب مونه لیکن متاسفانه کباب ننی. شما فکر کن دیگه تا شما فکر نین ما مرو میم علی هم سری کاره دیگه باز ما قدلی یک جای میشه. 2000 years later. خب از دل از سنترم بور شدم دیگه ایناله میرم خانه. های how are you؟ خب ولاگ شروع کردیم کل گیسل که داره و مسخره که داره. مشکل نہیں ہے ما از خانه شروع دادم. بله ها خاله سلام. What did you do?
I did nothing. هیچ خلخله. واه واه واه. سلام نمیدید دوستا؟ سلام به کل افغانستان و کشورهای خارج. خوب هستید؟ دوستای عزیز، ما امروز خیلی منده میشنم فهمچیز بگیم و تازه از سری کارم دارم دیگه. دیدم که سعیده ولاگ نداره و دیگه خیلی خوشحال شدم. یکم زیر تاثیرم رفتم به خاطر از اینکه دم پیش سیچار کلگی ترسایل مکده تره ما دیگه دیتر یک سیچویشن برابر نشدیم. بقول ده چیزی دم دیگی داره؟ ها؟ کن ازی صاف؟ آش شده بود. نبی؟ فرنجه بیرون؟ کاش کنی؟ در نخواه. یک بخوام دم دیگه دم چیز کن؟ ده چند دقیقه تیار میشه؟ قدم شونه؟ ما کم لکه کنیم این بورم شد نوی چیزش پراته ها در حال پخته شدن هستش. ما هنوز نگفتم چیز خیلی پختنی. خب آره. گیس کن ما چیز پختنی. البته این خب معلومه دیگه، تقریبا معلوم شده دیگه. سعیده هم داره و بولانی کباب شد پختک میالی؟ چه خبر؟ کباب بولانی ها. بولانی کباب. ناش خلاص شد؟ جور شد؟ نه تازه شروع شده چند نباید شونه؟ کلو در کار ایموش کرو نفر کلوی عالی یه دیگه بگاه این میکاید دیگه شاشی دیگه نمود نه. Let's do it. کباب یاره چه یک مزدار معلوم میشه. هرکس کباب مخیال یعنی میکوخش چلنجش کی از خاطر کی بویش از خاطر دود بویش نه آدم که باربیکیو فلیور که است نایس. ایتر معلوم میشه که آمادگی چیکن رول هستش. اون اینا هم تیار شده. یک دنه رو جور که ما سیت میشه رو تیار میکرد. نه یا خوش شد. یه نه سبتا ما پختم یعنی خیلی ناز. اینا باز که بچهش نزم. چی رقم؟ یک دونه قاشق هم دور منو بگو. قاشق بدی. اینه قاشق بدی. هرسم خاله خانه بون لیست چرا نوردن؟ میکسر میکسر؟ ولی او را که می گفتای دم دور نداره شد. سنیپر واش کدوم او که زور پیاز خوش داریم جارش باشه بیخی تلاشه خوش داره چیز خالشی؟ پیاز خامه. پیاز خام؟ آنچه وی خیلی بینگاری چی خوش بختکه اینال پلاستیک؟ نو پلاستیک نداره؟ یه اوخه. گوشت که اختی بکنه ایش گست اسپیشاله ایش بلده فاتی جور کرده. خوسته ما مخروم. دوستای عزیز یک دونه کامنت گفته دین که چیز است تو قداده خو چیز نیوتر نگی یا چیز است اون ما قد زیکلو مزاق دارم دیگه مزاق منیمو دی اوتر نیه که کس آدم لازم است بیاز یا سریاس نگری اوتر دباین فامیل کست
که کلگی میتر سریاس قد یک دیگه کرد بگی همون خوبش نماینه کم زر مذاق باشه خوبه که امو مزه زندگی معلوم شما دیگه بوری که سعی کنی که کجا رسید چی شد چی نشد باش از ایجاز پرسان کنم که چی قصد خوش داره ایجازو چکن رول خوش داری یا نه نداره خوش چیز مخوری برای تو بیوم بسه خوبه کم تو خوی تو خوش داری؟ به درخواست خودم خاله از زحمت کشیده آمدن دیگه خیلی تشکر میری ممنون گفته از بچه خاصه ناشی جان انشالله که مزه تا انشالله میری ممنون حتما که مزه میگه نه؟ آن دیگه ما جور خاله جان خاله پری خاله جان تو شو خاله جان خاله جان هم تو سرخم دک دهید سان ده خب دو گم کمره از اینجا بر که ماره همزو در پاسی نستی؟ هون ببین خانم سلطانه دیگه چی داری؟ تو خوش داری چکن رول یا نه؟ ما زیاد خوش دارم امی دوستار بگی که ما ترچر خانم سلطانه میگیم خیلی ها شاید فکر کنه که این نام تویه نام خانم سلطانه است دیگه خود تو بگیم ما چیز بگیم تو کسی آقای آماش هسته ما کسیم خانم سلطانه هستم اون دو خطر امی آماچ هم دست ما مخره یا ماش رم که است مردم ها سعی کرده خب دیخش کباب دارم آه بو کسی یاردیم از پیار والا مطمئن بله بله کجا شد فاتی؟ با کسیم که تو را یا ماش مگیم تو کسی مال خانم سلطانه این داستان نزیجی هستش واجی کجایه؟ آجی در چیز آجی در خانه لال رفته خانه قوما بیمان داره که خبر نیم که نظر داره خبر نیم که سکار داره خب خدا قبول کنه الهی ما دلم طاقت نمیده دوستای عزیز ما هر چقدر که سعی کردم این طرف کس ما رو نداد آخر ما این موزی گرفتم دیگه علی تو نه؟ نه بیایی بیا دیگه بیا نوش جان قسمت دارم ده مخبر؟ او بیا او دیدی یکم جایشم کلو خالی دوستای عزیز اگر نزدیک بودین حتما شما را کوی میکردی که قد از ما مایل میکردیم نین امپر ویدیو رو سیل کده باز بخیر بعد از اینکه این ویدیو خلاص برین خوب زبردست چیکن رولا آردر بدین یا که در هوتل برین حتما بخورین یا بلخ جور کنین در هوتل خوب مزه نمیدی این موقع از هوتل خواستم نیستی لیکن این بود که در خانه زیاد مزدار نمید اصلا همو جور کدون چه یک لازم بیشی قنجقه یک دیگه خونه نرسه ما داشت پس خانه جمع شدم این میجه دیگه از یک قیرانش خورده راییم دیگه چه قصی چیکن رول جور میشه و ایش معلوم نیه دیگه سعیده چند از مسائل منم کشک یک دومارم دیگه نمیدیم تو بخو تو سهله ماشالله نفر کلوی ما چایم تیار هسته نه؟ اره بچش خبر ندارم که چیز بیدیم ما منم این خیلی پوره درس میخورم خود فرا چیز نکنم ما قرنجی بگر اوه جنتلمن کاری منه دیگه لی چیزای که فاتی پیله میله برده؟
اونمو را یک چندان غوری بونه قاپونی غوری برکو سه رزه چیز بلده میشه نه بله چیزه بله چکن رول که پیش کنم نه بلده میشه یا غوری برکن یا چیزه موثر موزی دیگه چیزه جام فاتی جام بده نه بروتر برده جام جام برده؟ نه شما نه اوش از والا نکو علی یعنی این ترمنده نه این قصد شه لازمی خبر سکار نیم یعنی آره این ترکنی البته این پیپرش خلاص داد باز مجبور شد پدازی والا پیت کنم دیگه نه تمام شمنه غوری نکو از بعد مگه یک شوی سپیشل یک شوی سیمپل کی میگه؟ ملت فکر نه نمیدونم شکم ملت کیه دیگه خانه والا خودگل چجور کده خانه والا فهمی ما مثلا عضو یک جامعه ایم اینا لنمه قصد نفر که در خانه یک کس عضو یک ملت پس ملت هم گفته میشه ملت کوچیک تعلیمات نخونده تو همزو خاطر بسوادی؟ بسوادی یا سوادتون هم کشته؟ دویشی Not important by you. بنظر از تو اگر قرار باشه اسپیشل باشه خودمش اسپیشل روش چرا؟ بچه خب یعنی را ما یک سرپوش بلش بلو اینا سرپوش جگر آشپزخانه ماشاءالله یک رقم تیت شد اینا دیگه باز ما و فاتی باید دیگه خوب سفره جمع کنیم تیشور هم بگرد علی خب باش مامی Are you ready to go? Yes. Let's go. Ay, نه مزدار است؟ خیلی مزه دارم از جایشون خیلی خالی اگر نزدیک بودن میمدن خوش میشدیم وقتی در اگه رستوران بریم من سیم چیز تیار دارم اونا فقط دو کاغذ پید میرم و پلاستیک پید کنیم کاغذ خلاص دارم در رستوران که بری هر کدام از اونا دانه 300 فکر کنم نه 2.5 اگر مثلا این قدر را لیختی خیلی پیسه میشه نه ولی علمی تقریبا 2000 چیزا خرچه شما ده مگر قد زود قد محبت جور شد اگر این قصر مو مثلا دیگو رستورانت بگیری تقریبا 2000 خرچه میانه آخر از ایشکی کی مخور دیگر خیلی خوشمزه من ده از ایشی رحمت چطوره؟ از رحمت فعلا تقسیم نه عباس چیز مخری؟ از بعد یک انترویو میگه فرق نمیده نفاس رو کمره دادی چی دیده مهمان بیاره میگیم بیخی نفاس خورو گریفته عباس
دخل من